سلام دوست عزیز، به چنل ما خوش آمدین. امروز طرز دهیر بانجان بی حد عالی و خوشمزه را برتان نشان میدم که به بسیار آسانی تیار میشه، مگر آنقدر مزه دار است که من هیچ برتان گفته نمیتونم. حتما طرز دهیر امتحان کنین و مواد لازمه شه برتان میگم که صرف یک مواد بسیار کم به این ضرورت داریم. دو عدد بانجان سیاه، دو عدد بانجرمی، یک پیاله سس بانجرمی، یک عدد پیاز کوچک، یک قاشق سیر، یک قاشق چایخوری نمک، یک قاشق چایخوری مرچ سیاه، یک قاشق چایخوری مرچ ترکی که تند نیست، یک عدد مرچ دلمه، یک عدد مرچ سبزی که شیرین است تند نیست، یک قاشق یا دو قاشق غذاخوری روغن و روغن کافی بر سرخ کردن بانجان، یک قاشق گشنیز خشک و کم گشنیز تازه و یک عدد انار که دلخواست. اگر شما قابل دسترس هست میتونید انار هم در دهی استفاده کنید. اگر مرچ دلمه قابل دسترس نیست، شما میتونید از مرچ کلان سرخ ترکی و همتون نیست از استفاده کنید. مزه مرچ دلمه را میده و سیر هم یک کمی به اضافه میکنیم. بانجان قبلا میشوییم هم روی پوستش و رو به این شکل که شما میبینید خرد خرد ریزه و توته کنین و آماده بگذارین و در این زمان ما روغن داغ میکنیم. البته روغن باید داغ باشه و مقدار روغن کمک زیاد باید باشه تا خوب بانجان به این سرخ شود. یعنی برای مدت 5 دقیقه یا بیشتر این بانجان را سرخ میکنیم. حرارت باید بسیار بالا باشه که بانجان نرم شود، به خاطر از اینکه مایی را اضافه پخته نمیکنیم و بعد از اینکه بانجان نرم شد شما میتونین او را از روغن بکشین و برای کاغذ تیشو یا در یک شلاف صاف بگذارین تا همه روغن از او بره. اگر بانجان شما در روغن داغ داغ سرخ کنین، بانجان زیاد روغن جذب نمیکنه و به خاطر از اینکه اگر روغن شما نمیخواین، شما او رو برای یک کاغذ بگذارین تا روغن از رو جذب کنه و به ظرف که شما ایر سرو میکنین و ظرف رو میکشین و حال میریم. بعد از اینکه بانجان پخته شد ایر به یک گوشه میگذاریم و حال میریم به سراغ از اینکه چی رقم ساس از این بانجان تیار میشه. برای جور کردن ساس از این ما 2 یا 3 قاشق روغن به یک ظرف مناسب میاندازیم و بالای زو پیاز، مرچ سبز و مرچ دلمه را که خرد خرد ریزه کردیم با اضافه میکنیم. سیر هم با بالایش اضافه میکنیم، بانجان رومی هم اضافه میکنیم و این را کمک سرخ میکنیم برای مدت چند دقیقه. و اگر سرخ هم نکنیم شما میتونید ساس و بانجان رومی را بالایش اضافه کنین و بگذارین که جوش بخوره و مساله ها را که مثل مرچ ترکی، نمک، مرچ سیاه، گشنیز خشک بود به اضافه میکنیم. امروی سیر البته همیشه خوب سرخ میکنیم و زمانی که سرخ شد، نرم شد، این ساس ما آماده میشه. این ساس بسیار به سادگی آماده میشه و ضرورت به این نیست که ما زیاد سرخ کنیم. یعنی وقتی که خود نرم میکنه این ساس کاملا آماده شده و شما مستقیم بالای بانجانی که قبلا سرخ کرده بودین بالای زو اضافه میکنیم. بانجان سرخ شده شما در بشقاب میبینین، بالای دو ساس خوب هموار میکنیم که بانجان رو بپوشانه. در بانجان ما هیچ نمک اضافه نکردیم و تنها نمک در ساس وجود داره که همین مقدار نمک کافی است. اگر شما میخواین کمک نمک بالای بانجانتان پاش میتونین داده و نه همین مقدار نمک که ما گفتم یک قاشق چای خوری کاملا به دو بانجان کافی است و بهترین اندازه نمک است. و باز بالای گشنیز تازه را کم کم پاش میتیم و دانه انار را گیر به حد خوش مزه می سازه بالاش پاش میتیم. شما میتونید سرد نوش جان کنین یا گرم نوش جان کنین. این سالاد خوشمزه آماده است. خدا کنه در ته خوش جان آماده باشه. ببینید به چه سادگی یک سالاد یا بانجان بی حد خوشمزه آماده شده. شما میتونید زمان در ستاره غذایتون استفاده کنین. اگر در ته ویدیو خوش جان آمد، لطفا لایک، شیر، سابسکرایب فراموش نکنین دوستای عزیز و حتما این ته آماده کنین. وقت خوش برتون میخواد.